سلام. تو این ویدیو میخوام یه بررسی کامل پروژه و صرافی بلومو بکنیم. چرا گفتم صرافی؟ چون خیلی فراتر از یه توکن خالیه و نات کوین، همستر، تپ سواب، همه اینا فقط یک دونه توکنن و هیچ پشتوانه خاصی جز مردم ندارن و همون پشتوانهشون تلگرام. حالا میخوام اول همستر رو باز کنم بهتون نشون بدم. ببینید همستر یک صفحه کامل و اینجا پروژه هاشو زده و کل رودمپشو و کاری که میخواد انجام بده. هنوز وایت پیپری نداره و هیچی، فقط اینجا میزنید و میتونید استارتش کنید. حالا بریم مقایسهش کنیم با بلوم. این اول که وارد بلوم میشیم دقیقا مثل همون همستر فکر میکنیم هست، میایم پایین. اینجا میبینیم که اصلا کلا درباره توکنش صحبت نکرده و کلا اومده یک نما از کیف پول بهمون نشون داده که یعنی یک کیف پول قراره باشه و اینجا قراره یک صرافی باشه. اگه بیایم پایینتر، اینجا اون چین هایی که و بلاک چین هایی که ازش ساپورت میکنن و بلوم رو قبول دارن اینجا نشون میده که بلاک چین ها میبینید اتریوم، سولانا، بایننس، ترون و کلی بلاک چین دیگه که 30 تا هستن. بعد اگه بیایم پایینتر، اینجا گفته که شما میتونید ترید کنین هر توکنی رو که دوست دارید و این قسمت هم every coin you need، یعنی هر توکنی که شما دوست دارین رو میتونید توی این بلوم پیدا کنید و این یک صرافی خیلی بزرگه. همونجوری که میبینید لیست توکنایی که اینجا زده توکنایی که کمتر شناخته شده. حالا درسته تو صرافی های دیگه هم هست ولی بازم این صرافی خیلی داره پرقدرت وارد میشه. اگه بیایم پایینتر، همونجوری که میبینید گفته راحت برای استفاده. اینا همه رو اینجا یادتون باشه چون میخوام برم توی اون بلاگش و اون وبلاگاش که بخونیم و اون یک سری چیزایی که نوشته رو بخونیم میفهمیم که چرا اینجور چیزا رو گفته. اول گفته غیر متمرکزه و اینجا ترید میکنید توسط تلگرام فقط و خیلی ساده میتونید استفاده کنید ازش که اینم یک نمای دیگه از مثلا خود صرافیشه. اگه بیایم پایینتر، اینجا میبینیم که درباره ریوارداش صحبت کرده و یک چیز باحالی اینجا تصویر باحال میبینیم که فکر کنم در مورد NFT ها باشه که اینجا میتونیم فکر کنم NFT هم داشته باشیم. و اگه بریم پایینتر، این قسمت هم دوباره داره درباره صرافی صحبت میکنه و اینکه چارت داره و میتونید توکن توش ترید کنید. حالا اگه بیایم بیرون و بریم وارد بلاگش بشیم، از این قسمت بلاگش رو بیاریم، میبینیم که اول داره حالا پروژهش رو معرفی میکنه توی تلگرام و داره میگه که از بازیش میتونید مثلا استخراج کنید و این صحنه که هممون دیدیمش و حتما هم استخراج کردیمش. اینجا میبینیم که گفته دراپ گیم هم اومده و شما میتونید ازش استفاده کنید و این پایینتر هم رودمپ سال 2024شه که من میخوام وارد این رودمپ بشم و بهتون نشون بدم که چه خبره توی رودمپ. وارد رودمپ شدیم. اگه بیایم پایین، همونجوری که میبینید گفته این کار انجام شده و الان شما اینجایید و این همه کار دیگه قرار انجام بشه. دقیقا مثل همون رودمپ همستره و اون کارهایی که همستر میخواست انجام بده رو توی رودمپ و یه جدولی گذاشته بود. اینجا هم دقیقا یه جدولی گذاشته که الان ما اینجاییم. اگه بیایم پایینتر، اینجا گفته که بتاش لانچ شده و این کارا رو میتونید شما انجام بدین باش. و اگه همینجوری بیایم پایین، دوباره اینجا درباره کلا صرافی صحبت کرده و اینجا گفته که شما میتونید وارد بشین از طریق ایمیلتون. حالا ما میایم دوباره از این قسمت بیرون و میریم دوباره پایینتر. باز اینجا دوباره درباره رودمپاش صحبت کرده و این پایینتر گفته که چیه، کجاست یا مثلا چرا و کی. که اگه بیایم باز پایینتر و یک بلاگ دیگه که واکنم اینجاش که درباره کمپانی نیوز و خبرهای کمپانیشونه که اگه بیایم پایین و اسکرول کنیم به سمت پایین، اینجا گفته که بلوم چیه، کلا این توضیح دربارش داده و اینجا هم یه چیز باحالی گذاشته که بیشتر یه عکس جوکیه ولی خیلی میتونه همینم معنی داشته باشه. اگه بیایم پایینتر، اینجا من بیام زبون فارسی کنم و نوشتار فارسی کنم ببینیم چه خبره. ببینید اول اینجا تیم رهبریش رو می‌بینیم که اینجا یک مدیر عامل و بنیانگذار سابق بایننس رو داریم با تجربه گسترده در آسیا، اروپای شرقی، یک رهبر با تجربه در عملیات استراتژی و رشد محصول و توسعه منطقه‌ایه که این چیز کمی نیست. و بعدی و بنیانگذار بعدی و رهبر بعدیش هم دوباره کسی بوده که پیشینه شرکت غنی و برندهای جهانی داشته. برنداش یکی بوده مال بایننس، سنترال بایننس توی آسیا و یکی بعدی هم ردبول بوده.
و گفته در بازاریابی، توسعه تجارت و ارتباطات متخصص. اگه بیام پایینتر باز دوباره اینجا هم یک نفر دیگه هست که باز دوباره یک سری تجربه های خیلی خوب داره و 24 سال تجربه تو امور مالی داره، شامل فناوری و معماری و توسعه، که اینا هم توش تخصص داره. حالا ویژگی های اصلی بلوم اونجا دقت کنید که چی گفته. گفته مدل ترکیبی ترکیب یک دفترچه سفارش خارج از زنجیره با تصفیه‌های زنجیره‌ای، ارائه گزینه‌های خود حضانت یا MPC. که حالا ما اگه بیایم پایینتر و کلا ببینیم که بلو میخواد چه کاری انجام بده و چه چیزی رو راحت‌تر کنه برامون و چه فرقی با سایر مثلا صرافی‌ها داره، مثل صرافی بایننس یا مثلا هر صرافی دیگه. اولین چیز نگاه اینجا چی گفته. شما اگه بخواید یک دونه میم کوین یا اصلا کلا بخواید یه دونه توکن بگیرید از طریق تلفن همراهتون، باید بیش از 40 مرحله رو رد کنید تا مثلا اون توکن رو بتونید خریداری کنید. که اول چی گفته، اول گفته مثلا برید وارد صرافی بشین و اینجا گفته اینتر مثلا مقدارش رو بزنید، بعد گفته که یک سری سوالا رو جواب بدید، توکنتون رو پیدا کنید، مثلا اون توکنه رو بخرید، باز دوباره گفته ولتتون کانکت کنید و کلی کار اینجا گفته که این کارا بار همه رو انجام بدید. مثلا اینجا گفته باید وریفای کنید، باید مثلا کانکت ولت، اوپن ولت، دانلود ولت، خب که این کارا باید همه رو انجام بدید و از آخر مثلا این میم کوینتون یا اون توکنتون شما تونستین بخرید. پس میگه شما چیکار میکنید، 40 مرحله رو میاد اینجا میگه که شما باید انجام بدید تا اون توکن رو بخرید. ولی اینجا چی میگه بلوم میخواد چیکار کنه، به شما دسترسی فوق العاده سریع به توکن های جدید میدن، نه در 40 قدم. پس میگه چرا بلوم، به همین دلیل. حالا باز دوباره اینجا درباره چراییش پرسیده که باز اینجا یک سری سوالا جواب میده و خیلی این سوال جواب کردنش هم باحاله. باز دوباره اگه پایین اینجا گفته که میتونید به بلوم بپیوندید و مثلا وارد این صرافی بزرگ بشین. حالا چرا داره توکن به ما میده این صرافی؟ مگه قرار نیست صرافی باشه؟ چرا قرار صرافی باشه ولی هر صرافی یه توکن اختصاصی داره؟ مثلا صرافی بایننس که بزرگترین صرافی جهانه، ارز BNB مالونه و توکن BNB مالونه، و مثلا صرافی کوکوین فکر کنم ارز KCS مالون باشه، KCS، آره، ارز KCS مال مثلا صرافی کوکوینه و هر صرافی برای خودش یک دونه توکن داره. و الان هم بلوم اومده کاری کرده که قرار صرافیش بیاد بالا و از قبل داره توکنش رو بین کل مردم جهان تقسیم میکنه که شما مطمئن باشید این قیمت توکنش خیلی میره بالا. و درست حالا مثلا چیزایی که گفتن از $0.5 شروع میشه، ولی مطمئن باشید این پروژه چون پشتش صرافیه و صرافی هم الکی نیست. مثلا الان ارز خود بایننس رو شما نگاه کنید فکر کنم حدود 350 یا $400 هم رفته، الان نمیدونم قیمتش دقیقا چنده. یا خود همین ارز KCS کوکوین رو نگاه کنید شما مثلا بین فکر کنم $15 تا $25 باشه، یعنی قیمتش خیلی بالا و فراتر از $1 $2. چرا؟ چون یه صرافی کاملا بزرگ پشتشه و پشتوانه قوی داره اون توکن. مثلا همین توکن اون رو اگه نگاه کنید پشتش یک تلگرامه و کلی کاربر داره و این اپلیکیشن پشت اون توکن تون هست. به خاطر همین قیمت تون میبینید که اصلا صفری نداره، مثلا 0 چند تا صفر بعدش یه دونه یک یا یه دونه دو نیست و خیلی قیمتاشون بالاه و بالاتر از $1. مثلا همین تون خودمون $8 فکر کنم شده بود، الان نمیدونم دقیقا چنده، ولی قیمتش خیلی میره بالا. و این توکن بلو مطمئن باشین آینده خیلی خیلی روشنی رو خواهد داشت. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگه چنل من سابسکرایب نکردید حتما همین سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم بزنید تا ویدیوهای دیگه من از دست ندید. علی سکیور هم وقت خدا نگهدار.